دوستان عزیز سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 12 از فصل 9. ما در این قسمت در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما نمونه اسناد حسابداری خروج کالا از انباره. همونطور که جلسه قبلی هم بهتون گفتم، من بابت اینکه بتونیم یه تقسیم بندی داشته باشیم و نمونه سندهای انبار رو بتونیم تو ویدیوهای مختلفی ضبط بکنیم که ویدیوها طولانی نشن، من 2 قسمت کردم اسنادو. در جلسه قبلی اومدیم نمونه اسنادی که مربوط به رویدادهای ورود کالا به انباره رو با هم بررسی کردیم که ورود خودش میتونست بابت خرید باشه، برگشت فروش باشه، تولید باشه، ورود امانی باشه، اضافات انبار باشه یا دلایل دیگه‌ای داشته باشه. حالا تو این جلسه قراره که نمونه اسنادی که مرتبط با رویدادهای خروج کالا از انبار هستن رو بررسی کنیم. خروج کالا چه دلایلی داره؟ یا میتونه بابت فروش باشه، یا برگشت خرید باشه، یا مصرف به خط تولید باشه، یا خروج امانی باشه، یا کسری انبار باشه، یا دلایل دیگه ای داشته باشه که ما با اون دلایل دیگه کاری نداریم. میتونه 1000 تا آیتم مختلف باشه، ولی بقیه یعنی آیتم ها رو قراره که تو این ویدیو با هم دیگه یاد بگیریم. بریم سراغ مثال اول و بریم سراغ نمونه اسناد خروج کالا از انبار. مثال اول میگه فروش نقدی کالا، مبلغ 200,000 ریال، کالا از انبار با قیمت 350,000 ریال به مشتری خانم حکیمی به صورت نقدی به فروش رفت و مبلغ آن از محل بانک دریافت شد. یه همچین رویدادی اگه ما بخوایم تو روش ادواری سندش رو ثبت بکنیم، میشه یه همچین سندی. بانکمون بدهکار میشه، مبلغش خب دریافت شده، البته به صورت نقدیه و ما کلا دیگه روش نقدی رو نداریم، روش تعهدیه، صرفا بابت مثال براتون آوردم. ولی به هر حال ما بانکمون رو بدهکار میکنیم، فروشمون رو بستانکار میکنیم. تو روش ادواری همین، یعنی سند دیگه ای نداره و همین 2 تا آرتیکل رو میذاریم. ولی از طرفی تو روش دائمی علاوه بر این که این آرتیکل وجود داره و ما بانک و فروشمون رو بدهکار رو بستانکار میکنیم، 2 تا آرتیکل دیگه هم داریم. بهای تمام شده کالای فروش رفتمون افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه. موجودی کالامون بستانکار میشه. حالا اینم تو پرانتز من بگم بهتون، یه موقع هست ما به خانم حکیمی کالا رو میفروشیم، مبلغش هم دریافت میکنیم، ولی کالا رو تحویل نمیدیم. خانم حکیمی میگه مثلا یه هفته دیگه به من کالا رو تحویل بده. ما میتونیم این سند بهای تمام شده و موجودی کالا رو نزنیم، صرفا فروش و بانکمون رو بزنیم. زمانی که کالا از انبارمون خارج شد بیایم ثبت بهای تمام شده و موجودی کالاشو بزنیم. 2 تا آرتیکل بالا مربوط میشن به خزانه و فروش، 2 تا آرتیکل پایین مربوط به انبارن و ثبتش هم رو سپیدار اگه بخوایم بزنیم. یه نکته هم بهتون بگم، شاید الان باز بپرسید بگید این چرا 350 این 200. خب بچه‌ها، ما 350 به خانم حکیمی فروختیم و سند فروشمون رو 350 شناسایی میکنیم، 350 هم پولش رو میگیریم. ولی خود اون کالایی که 350 فروختیم مبلغش برای خودمون 200,000 تومان بوده. اون ما به تفاوتش میشه سود ناخالص این سفارش که خب سود ماه دیگه. ما هم باید درآمدی کسب بکنیم، پس باید به این شکل بیایم قیمت گذاری کنیم و بفروشیم. خب بریم به سراغ سپیدار و یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم فروش نقدی کالا به خانم حکیمی و تحویل کالا. چون سند انبارش هم خورده، فرضمون بر اینه که تحویلش هم دادیم. 4 تا آرتیکل من باز میکنم. آرتیکل اول میشه بانکمون که من موجودی بانک ریالی رو میزنم. آرتیکل بعدی میشه فروش. بازم میگم من تو جلسه قبلم گفتم، حالا من مثال های مربوط به فروش رو آوردم براتون، ولی فروش رو تخصصی تر در فصل بعدی قراره که بررسی کنیم. حساب فروش داخلی محصولات انتخاب کردن. نگران نباشید، یه دفعه نگید چرا رفتی فروش، چرا مثال نزدی و اینا. تو فصل بعدی حتما مثال خواهیم زد. اینجا هم میزنم بهای تمام شده کالای فروش رفته داخلی و موجودی کالا. یه انبار بزنم راحت تره، مثلا محصولات فروختیم. خب فقط اینجا معین بانکمونه که تفصیلی میخواد، بقیه معینا تفصیلی خاصی نمیخواد. همین توضیحات رو میام کپی میکنم اینجا
و در نهایت مبالغ رو باید بزنم. بانکمون چقدر پول گرفتیم؟ 350,000 تا. فروشمون چقدر بوده؟ 350,000 تا. بهای تموم شده کالای فروش رفتمون چقدر بوده؟ خب چقدر برای خودمون کالا تموم شده؟ ما محاسبه کردیم مثلا بوده 200,000 تا. موجودی کالا چقدر از انبار کم شده؟ قاعدتا 200,000 تا. و تمام. سندمون رو ذخیره میکنیم. مثال اولمون رو ثبت کردیم. بریم سراغ مثال دوم. فروش تعهدی به خانم حیدری. مبلغ 150,000 ریال کالا از انبار با قیمت 450,000 ریال به خانم حیدری به صورت نسیه به فروش رفت. خب تو روش ادواری ما باید حسابهای دریافتنی رو بزنیم و فروش. تو روش دائمی به جز بحث حسابهای فروشمون بهای تمام شده موجود کالامون هم داریم. در واقع اینجا من میتونم برای اینکه این ثبت رو راحت‌تر روی سپیدار بزنم، میام رو سپیدار و همین سند خانم حکیمی که روش هستم یه کپی میگیرم، یه کلکی بزنیم یه ذره سریع‌تر پیش بره. حالا که کپی گرفتم چه تغییراتی میدم؟ بانکمون رو باید بکنیم حسابای دریافتنی. خب روش‌های مختلف ثبت سندم بهتون بگم که یه وقت رفتید جایی نشینید همه رو دونه دونه بزنید. یه سری اسناد که مشابه هستن رو میتونید اینجوری کپی هم بگیرید. نرم افزارتون اگه قابلیت تکثیر داشته باشه، کپی داشته باشه، راحت میتونید کپی بگیرید. خب من حساب دریافتنی رو انتخاب کردم. تفصیلیش چی میشد؟ خانم حیدری رو داشتیم دیگه. آره فرزانه حیدری. مبلغ چقدر بود؟ 450. و اینجا هم باید ما عوض بکنیم توضیحاتمون. فروش نسیه به خانم حیدری. کپیش میکنم اینجا، کپی میکنم تو این 4 تا. خب ردیف دوم میشد همون فروش، پس من دیگه تغییرش نمیدم، فقط مبلغش رو میکنم 450. اینجا هم میام 450 میزنم، اشتباه شده بود. ردیف بعدی که بهای تموم شده است، خب مبلغش رو گفته بود تو مثال دوم 150,000 تا رو میزنم، پایینی هم به 150,000 تغییر میدم. 2 تا آرتیکل بعدی بهای تموم شده و موجودی کالا به اندازه 150,000 تا بدهکار و بستانکار شدن. به همین راحتی میتونین سندتون رو ثبت بکنید. خب بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی در رابطه با برگشت از خریده. برگشت از خرید یعنی چی؟ یعنی یه بار ما خریدیمش، وارد انبارمون شده و به هر دلیلی این کالا حالا یا مشکل داشته یا دلمون خواسته یا به هر حال یه شرایطی پیش اومده که می‌خوایم دوباره برگشتش بدیم به تامین کنندمون. وقتی می‌خوایم برگشت بدیم، کالای وارد شده به انبارمون مجدد از انبار داره خارج میشه و به نوعی چون خروج کالا به انبار اتفاق میفته، تو مثال‌های قسمت خروج کالا می‌بینیمش. نمونمون هم به این شکله. میگه مبلغ 600,000 ریال از کالای خریداری شده از آقای سرمست به او برگشت داده شد. یادتون باشه تو جلسه پیش که مثالهای خریدو داشتیم، ما از آقای سرمست چند تا جنس خریدیم. حالا به هر دلیلی 600,000 تا از اون جنسایی که خریداری کردیم و قراره به خودش پس بدیم. تو روش ادواری روشش به این شکله که حسابهای پرداختنیمون یعنی بدهیمون به سرمست رو کم میکنیم و برگشت از خرید توی حسابی به اسم برگشت از خرید و تخفیفات شناسایی میکنیم. تو روش دائمی خب همون حساب پرداختنی یعنی بدهیمون رو دوباره میایم کم میکنیم ولی موجودی کالامون رو بستانکار میکنیم. کلا تو روش دائمی ما یه حساب داریم اسم موجودی کالا که هر اتفاقی میفته و اگه انبار به کاهش یا افزایش پیدا کنه میبریمش تو حساب موجودی کالا. خب میریم روی سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم برگشت از خرید آقای سرمست. 2 تا آرتیکل باز میکنیم و میگیم آرتیکل اول پرداختنی، حسابهای پرداختنی. حالا اگه پولشو داده بودیم چی؟ دیگه نمی اومدیم تو حساب پرداختنی بزنیم، به جاش حسابهای دریافتنیمونو می اومدیم بدهکار میکردیم که آقای سرمست به ما بدهکار بشه، ولی چون پولشو ندادیم از بدهیمون کمش میکنیم. خب میایم حسابهای پرداختنی، چرا اینو خیلی دیر پیدا میکنم؟ اینجاست. خب حساب پرداختنی سرمست رو انتخاب میکنم و تو قسمت پایینم موجودی انبار محصولات در نظر میگیریم. همین شرح بالا رو هم رو پایین کپی میکنیم. در نهایت میایم مبلغ 600,000 تاش رو هم
کپی رو تو دو طرف ثبت میکنیم و در نهایت سندمون رو ذخیره میکنیم. تمام. مثال برگشت از خریدم به راحتی ثبت شد. مثال بعدی در رابطه با مصرف کالاه. مصرف کالا حالا میتونه بابت یه شرکت تولیدی باشه که میاد مواد اولیه‌شو مصرف میکنه، به خط تولید ارسال میکنه. یه موقع میتونه بابت یه شرکت پیمانکاری باشه، کالاهای داخل انبارش رو روی پروژه‌هایی که داره انجام میده مصرف میکنه. میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، ولی من حالا صرفا براتون یه مصرف کالا آوردم. حالا یا میتونه اگه مثلا تولیدی باشه بره به حساب کار در جریان، یه موقع میتونه بره به حساب پروژه های در جریان. دیگه بستگی به ماهیت اون شرکته داره که توی دوره های پیشرفته تولید و پیشرفته پیمانکاری بهتون حتما آموزششو میدم. اما در روش ادواری من کلا دیگه بهتون نحوه ثبت اسنادشو نمیگم چون استفاده نمیشه، به دردی هم نمیخوره. ولی تو روش دائمی ما اگه بخوایم یه کالایی رو به خط تولیدمون ارسال کنیم، یه همچین نمونه سندی باید بزنیم. با توجه به کدینگ ممکنه عناوین یه ذره متفاوت باشه، ولی خب یه همچین نمونه سندی بابت ارسال مواد اولیه به خط تولید باید توی سیستم ثبت بشه. توی نمونه سند کالای در جریان ما داره افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه و موجودی کالامون، حالا اینجا مثلا میتونیم بگیم موجودی انبار مواد اولیه، بستانکار میشه و کاهش پیدا میکنه. نمونه ثبتیش هم رو سپیدار بخوایم بریم، من یه جدید باز میکنم، میگم ارسال مواد خام به خط تولید. 2 تا آرتیکل باز میکنم. آرتیکل اولی میشه کار در جریان، کار در جریان، و آرتیکل بعدی میشه موجودی، حالا میگیم مواد اولیه، چون مواد اولیه داره میره به چیز دیگه. خب کار در جریان یه تفصیلی داره، مثلا مرکز تولید، خط تولید شماره 1 مون انتخاب میکنیم، حساب انبار تفصیلی نداره. اینجا هم شرحش رو میایم کپی میکنیم، در نهایت میگیم کار در جریان بدهکار مبلغ 120,000 و از طرفی موجودی مواد اولیه بستانکار بازم 120,000. تمام. سند ارسال به خط تولید و مصرف کالامون هم تو سیستم ثبت کردیم. سند بعدی ارسال امانی کالا، دقیقاً معادل، یعنی برعکس جلسه قبل بود که دریافت امانی بود، اینجا ارسال امانیه. تو روش ادواری بهتون چیزی رو نمیگم. تو روش دائمی خب اینجا میگه تعداد 5 عدد کالا به ارزش 10,000 ریال به آقای حسینی به صورت امانی ارسال شد. میگیم موجودی کالا خب اینجا بکنم اشتباه خورده. خب بچه‌ها ببینید وقتی ما ارسال کالا داریم یعنی از انبارمون داره خارج میشه، خروج از انبار یعنی کاهش انبار، و اینجا الان موجودیمون افزایش پیدا کرده، بدهکار شده. اشتباهه. حالا یا پاورپوینت اشتباهه یا شاید من خودم اشتباه، یعنی از قصد اشتباه نوشتم که بهتون بگم یادم نیست، ولی در هر صورت اصلاحش میکنم. موجودیمون باید بستانکار بشه. حالا شما فرض کنید آرتیکل پایینه، اینجا هم این باید بدهکار بشه. بذارید اینا رو کامل درستش کنیم. ببین من آرتیکل رو میبرم بالا چون آرتیکل بالایی آرتیکل بدهکارمونه و میام همین 10,000 تا رو بدهکار میکنم. اینجا هم موجودی انبار بستانکار که دیگه همه چی با روال درست و صحیح ثبت بشه. یه سیوم میگیرم و تمام. خب پس سندمون اینجوری میشه: موجودی کالای امانی ما نزد دیگران آقای حسینی بدهکار و موجودی انبار بستانکار. چون داریم میدیم دیگه، داریم جنسمون رو ارسال میکنیم، از انبارمون قرار خارج بشه و به این شکل باید سندمون رو ثبت کنیم. میریم رو سپیدار، سندمون رو سپیدار هم بزنیم. خب اینجا ما میگیم ارسال کالای امانی. 2 تا آرتیکل باز میکنم. آرتیکل اول میشه کالای امانی ما نزد دیگران. یه امانی می نویسم، کالای امانی ما نزد دیگران. چه شخصی بود؟ آقای حسینی. فکر کنم حسینی رو داریم. آره مهدی حسینی. خب قسمت بعدی هم میشه انبار. حالا مثلا انبار محصولاتمونه.
توضیحات کپی میشه تو شرح. بچه‌ها میتونید کپی هم نکنید، مثلا اینجا میتونیم باز دیتیل بیشتری از رویدادی که اتفاق افتاده رو بنویسیم. من اگه دارم کپی میکنم صرفا برای اینه که زمان جلسه گرفته نشه، چون رویدادهای ما رویدادهای واقعی نیست، ارزش خاصی نداره، ولی شما بنا به نیازتون میتونید روی اینا هم بنویسید و ثبت بکنید. خب تمام، ارسال امانیمون هم ثبت شد. بریم سراغ مثال بعدی، ارسال هدیه. باز دوباره ادواریشو کاری نداریم، دائمیش تعداد 2 عدد کالا به صورت هدیه به ارزش 15000 ریال با آقای حسینی ارسال شد. بچه‌ها خب ما تو جلسه قبلی هدیه دریافت کردیم، اینجا هدیه می‌خوایم بدیم به یکی از حالا طرف حسابمون، مشتریمون، هر کی که هست، و ارسال هدیه برای ما طبیعتاً یه جور هزینه به حساب میاد. این هزینه هدایا میتونه تو سرفصل مثلا هزینه‌های فروش باشه که اتفاق میفته. حالا من توی فصلی هم داریم به اسم هزینه. ما فصل بعدی، این فصل که انبار رو داریم، فصل بعدی فروش رو داریم، فصل بعدیش هم هزینه داریم و هزینه ها رو کامل بهتون آموزش میدم. ولی صرفا بدونید که کل ارسال هدیه برای شرکت یه جور هدیه، یه جور هزینه است دیگه. داریم خب مفتی یه چیزی رو به یه شخصی میدیم، صرفا پولی هم دریافت نمی‌کنیم، پس این یه جور هزینه به حساب برای ما میاد. خب هزینه‌مون بدهکار میشه، موجودی کالا بستانکار میشه. وقتی داریم از موجودی انبارمون بهش هدیه میدیم، پس موجودی انبارمون کاهش پیدا میکنه، بستانکار میشه. از طرفی هزینه هدایا داره بدهکار میشه که ثبتش هم در سیستم خیلی راحت قابل انجامه. خب بریم سراغ توضیحات. اینجا مثلا میزنیم ثبت هدیه به آقای حسینی، 2 تا آرتیکل سند اضافه میکنیم، بعد قسمت بالا کد معین، چه حسابی قرار بود بدهکار بشه، هزینه هدایا. حالا اینجا یه هدایا می نویسیم، ببینیم هدایا انعام و کمک های بلاعوض داریم، میتونیم همین رو استفاده کنیم، ولی بذارید ببینیم سرفصلش 611 501. خب میذاره از نظر سرفصلی هم یاد بگیرید. خب 611 میشه تو کد هزینه‌های عملیاتی، تو قسمت هزینه‌های اداری تشکیلاتی. خوبه هزینه‌های اداری تشکیلاتی میتونه شامل هزینه‌های هدایا هم باشه که اینجا هم ما هدایا انعام و کمک‌های بلاعوض رو داریم. اوکیه. خب اینجا یه هدایا انتخاب میکنیم، کد تفصیل هم نمیخواد. اگه کد تفصیل هم میخواستیم بذاریم، مرکز هزینه‌شو میذاشتیم. گذاشتن کد تفصیل بهتره بچه‌ها. حالا این معینه اینجا مثلا تفصیل پذیر نیست و نمیشه انتخاب کرد، ولی میتونیم زمانی که نرم افزارمون رو داریم تنظیم میکنیم براش کد تفصیل هم بذاریم. خب اینجا مثلا از انبار محصولاتمون رفته و مبلغش هم چقدر بود؟ 15000 ریال. بخش پایینم 15000 ریال و تمام. سند حسابداریمون رو ثبت کردیم. هزینه بدهکار، موجودی انبار، بستانکار. خب بریم سراغ اسلاید بعدی، مثال بعدی. مثال بعدی در رابطه با انبارگردانی. جلسه پیش رو نمیدونم دیدید یا نه. جلسه پیش ما اضافات انبار داشتیم زمانی که انبارگردانی کردیم و یه موجودی اضافه بر موجودی سیستم حسابداریمون رو شمردیم، مجبور شدیم اضافه کنیم. این جلسه خب خروج کالا زمان انبارگردانی. خروج کالا زمان انبارگردانی چجوریه بچه‌ها؟ ببینیم مثلا ما 10 تا موجودی داریم، انبارمون رو میشمریم، یه کالایی رو 10 تا موجودی میشمریم، ولی در نرم افزار میریم چک میکنیم، میبینیم که 15 تا باید باشه، ولی وقتی شمردیمش 10 تاه. در واقعیت 10 تاه. حالا این چه اتفاقی برای اون 5 تا افتاده اینو نمیدونیم. دزدیده شده، برداشته شده، گم شده، فاسد شده، هر چه اتفاقی که افتاده اون کالای دیگه قابل استفاده نیست. انبارگردانی شده، 15 تایی که باید باشه 10 تا شمرده شده. چه اقدامی باید انجام شه؟ اولین اقدام اینه که یک سند کسری انبار صادر بشه. 15 تایی که در سیستم حسابداری ما کاهش پیدا کنه و معادل اون 10 تایی بشه که انبارگردانی شده. اگر کاهش پیدا کنه بهش میگن کسری انبار. انبارگردانی در شرکت انجام شد و تعداد 5 عدد کالا به ارزش 65000 ریال که در دفاتر ثبت شده بودن به صورت فیزیکی در انبار یافت نشد. خب اینجا میگه 5 تا کالا
ما تو نرم افزارمون داشتیم، ولی وقتی انبارگردانی کردیم تو انبار نبود، دزدیده شده، هر چی شده کاری نداریم، ولی بعد الان سند کسریشو بزنیم. در روش ادواری سندشو نداریم، در روش دائمی یه همچین سندی باید بزنیم. کسری و اضافات انبار بدهکار، موجودی کالا بستانکار. جلسه پیش اضافات آورده بود، یادتون باشه اضافات بستانکار شد و یه جور درآمد غیر عملیاتی بود. اینجا کسریه، یه جور هزینه غیر عملیاتیه. نحوه ثبتش هم تو نرم افزار به این شکلی که میریم رو سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم ثبت کسری انبار، 2 تا آرتیکل اضافه میکنیم. آرتیکل اول اینجا یه کسر اضافات انبار رو میزنیم، تفصیلی نداره. تو قسمت موجودی هم فرضمون اینه که موجودی انبار محصولات رو انبارگردانی کردیم. بچه‌ها ببینید انبارگردانی به ازای هر انبار جداگونه انجام میشه. اینجوری نیست که ما بریم تمام انبارامون رو بشماریم برای تمامی انبارامون سند بزنیم، نه، جداگونه سند میزنیم و خب تو سیستم حسابداری هم به ازای هر انبار معین جدا باید شما بسازید که بتونید جداگونه این کار رو انجام بدید. مبلغ اون کسریه چقدر بود؟ برآورد کرده بودن 65,000 ریال. تمام، ما سند کسری انبارمون هم ثبت کردیم. حالا اگه بعداً انشالله توی دوره‌های آموزش نرم افزار حسابداری وارد بشید می‌بینید که توی نرم افزار حسابداری ثبت انبارگردانی متفاوته. دیگه ما صرفاً نمیایم یه سند بزنیم، باید بیایم دونه دونه کالامون رو انتخاب کنیم، تعداد شماره شده رو بزنیم، ثبتش بکنیم تو سیستم، قیمت گذاریش کنیم. داستانش یه ذره طولانی‌تره، ولی از نظر ثبت سند حسابداری همچین سندی در نهایت ثبت میشه. خب بچه‌ها، ویدیوی امروزمون هم به پایان رسید. من در این ویدیو بهتون مدل‌های مختلف خروج کالا از انبار رو و سندهای حسابداری که باید براشون صادر بشه رو بهتون آموزش دادم. در جلسه قبلی ما نمونه اسناد حسابداری ورود کالا رو داشتیم. این جلسه نمونه اسناد حسابداری خروج کالا رو با هم دیگه تموم کردیم. جلسه بعدی جلسه جالبیه، یه جورایی مکمل این جلسه و جلسه پیش. جلسه بعدی تجزیه و تحلیل انبار. تجزیه و تحلیل انبار چیه؟ ما در این جلسه و جلسه گذشته یک سری حساب‌های معین جدید رو باهاشون آشنا شدیم. موجودی کالا، حساب خرید، تخفیفات خرید، نمیدونم و خیلی چیزای دیگه، مثلا کسری اضافات انبار. اینا از نظر تجزیه و تحلیل حسابداری خب خودشون زیر مجموعه یه حساب کلی هستن، زیر مجموعه یه گروه حسابی هستن، یه سرفصلی دارن، یه ماهیتی دارن. اگه کنجکاو هستید که به صورت تخصصی تر و دیتیل تر و با جزئیات تر با حساب آشنا بشید، حتما قسمت بعدی رو از دست ندید و تماشا کنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.